سلام و وقتتان بخیر. صدومین روز همبستگی زنان جهان به شما مبارک باد خانمای افغانستان. آیا در چنین روز زنان افغان هم به حقوقشان رسیدند؟ جنگ، تبعیض، خشونت، سطح پایین سواد چرا بر زندگی زنان افغان سایه افکنده است؟ در بحث امروزی میمانانی را که با خود داریم معرفی میکنم. خانم آمنه افضلی، وزیر کار و امور اجتماعی دولت جمهوری اسلامی افغانستان. بانیار سیده مژگان مصطفوی، معین مسلکی و پلیسی وزارت امور زنان. دکتر نادره حیات برهانی، معین عرصه خدمات سیه وزارت صحت عامه. نجلا ایوبی، فعال حقوق بشر و شبکه زنان افغانستان. زکیه سنگین، نماینده مردم ولایت پروان در شورای ملی افغانستان. استاد عمیرا حیوبی، وکیل مردم فرا در ولایت در پارلمان افغانستان. صدیقه مبارز، وکیل ولایت وردک در ولسی جرگه. و قاضی عبدالله، حقوقدان. مهمانان عزیز خوش آمدید و جمعی از دانشجویان هم ما را در این بحث همراهی میکنند. ابتدا میخوایم از شما جناب وزیر بپرسم که مشکلات زنان افغان در حال حاضر چه هست؟ میشه مایی که نزدیک تر بگیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ما اولتر از همه روز جهانی زن به تمام زنان افغانستان، چی در داخل کشور چی خارج از کشور، و به همه زنان جهان تبریک و تهنیت عرض می کنم. البته در رابطه با مشکلات زنان اگر ما وارد بحث بشیم، بحث طولانی خواهد بود. چرا مشکلات فراوان زنان دارن، چی در گذشته ها و چی در شرایط کنونی که ما سید جنگ پشت سر گذاشتندم، یقیناً که بیشترین مصائب در جنگ ها خانوما دیدن. اگر شوهر شهید شده زن بیوه شده، و اگر طفل شهید شده مادر داغدار شده، به هر صورت برادر خواهر به چی در جنگ ها خودشان معلول شدن. خانم وزیر، در تمامی کشورها یک مرحله جنگ و گذار گذشته، ولی وضعیتی که در حال حاضر در افغانستان جریان داده فکر میکنم متفاوت از آنچه از کشورهای دیگر است. کشورهای اروپایی نمونه خوبی است برای این. خب اونا با امکاناتی که دارن وضعیتشان فرق میکنه، با آگاهیایی که جامعهشان داره. چه امکاناتی در افغانستان ببینید نبوده که زنان افغان بتونن به حقوقشان برسن؟ سطح دانش ما پایین بوده، چی از مرد چی از زن. اکثریت چی از خود خانم ها برمیگرده یا در مسئولیت ناشی از بی سوادی هست، سواد پایین هست، آگاهی کامل از حقوق ندارن. مردای ما آگاهی کامل ندارن، حقوق حقیقی که اسلام برای زن افغانستان داده یقینا نتونستن. خود خانم ها آگاهی ندارن، یا مردم مانی شدن که نرسن. زن ها هم آگاهی ندارن، او تلاش لازم نکردن، و مردا هم به گونه مانع شدن. همون هم نظر به عدم آگاهی که داشتن، اجازه ندادن زن برای به مکتب، در صورتی که اسلام آموختن علم و دانش برای زن و مرد فرض ساخته. به این دلیلی مشکلات است که انشالله به تدریج حل میشه، و باید خوشبختانه که شعار امسال روز زن همیز عدالت در آموزش و گسترش آموزش، دانش، تکنولوژی هست. ما امیدوار هستیم که از این شعار زنان افغانستان حد اعظم استفاده رو ببرن، و دولت مردان ما، مردای جامعه ما همی بستر برای خانوما فراهم بسازن که بتانن در عرصه علم و دانش و تخصص هم زنان گامای مؤثر و مفیدی بردارن. سپاسگزار خانم وزیر. خانم ایوبی، شما موافق هستین با حرفایی را که خانم وزیر زدن؟ خب ما همه کی از ما هم به نوبه خود اول تبریک میگم. شما چه تشخیص میتین؟ مشکل اساسی در کجاست؟ یک موردی که ما میخوایم روش تاکید بکنم، و ما تقریبا با صحبت های خانم وزیر موافق هستم، به خاطر از اینکه یک اندازه دولت توجه به مثلا بلند بردن سطح آگاهی زنا و همچنان مردانه کرده، و ما اگر بخوایم که حقوق زنا را برای تامین حقوق زن در جامعه کار بکنیم، بیشتر تلاش بکنیم تا که مردا را تحت پوشش قرار بدیم، مردا را هدف قرار بدیم، تا که از حقوق حقیقی زنا اونا با خبر شوند. این مورد یکی از مواردی است، و دیگه اجورتی که یک زن افغان باید داشته باشه و از حق خود آگاهی خود آگاهی برسه از حق خود. متاسفانه ما او را هم نداشتیم، که یکی از پوینت های بسیار عمده است که زنها نتونستن به اونمو مرحله آگاهی عمومی برسن تا که به حق خود آگاهی پیدا بکنن. و مورد سوم، ما بسیار موافق هستم با صحبت های خانم
وزیر در قسمت از اینکه از حقوق اسلامی ما حداقل از نهادهای بسلا مذهبی خود نتونستیم، نهادهای مذهبی ما نتونستن به شکل درست و شاید بایدش برای دختر خانم ها و برای اطفال دختر و پسر شرایط مساوی فراهم آوری زمینه های درس و تعلیم دینی را فراهم بسازن که خودش نهادهای مذهبی منظور شما کدام نهادها است؟ خب ما میتونیم از مدارس دینی که در مساجد ما وجود داره، در سیستم معارف ما وجود داره، در سیستم خصوصی ما وجود داره، جامعه مدنی مذهبی ما، اینا کلیگیشان نقش عمده را دارن در قسمت بلند بردن سطح آگاهی زنها و همچنان دخترها تا که بتونن از حقوق حقیقی اسلامی خود آگاهی داشته باشن. از جمع دانشجوها میخوایم اگر سوالی دارن و نظری در این مورد بفرمایید. شما به نام خداوند بخشنده و مهربان، به نام خدایی که زن را آفرید، نخست از همه روز زن را به تمام زنان افغانستان و جهان تبریک و تهنیت عرض می دارم و در آغاز می خواهم یک شعری برشان تقدیم کنم. میگه این جهان باغ است، گلستانش زن است، کاخ گیتی را اساس و خشت بنیانش زن است. و ما در رابطه با سخنان وزیر صاحب و خانم ایوبی که گفتن، البته من فکر میکنم که امی آگاهی زنان، یعنی میگن عدم آگاهیشان ناشی از سواد کمشان است. من فکر میکنم شما موافق نیستین با حرف خانم وزیر؟ من موافق هستم اما من از خانم ایوبی که فعال حقوق هستم از اینا سوالی دارم که در رابطه با این که زنان، یعنی در رابطه با حقوق زنان شما چی کارهایی کردین؟ اگر کارای کردیم چرا روز به روز خودسوزی ها، روز به روز خشونت علیه زنان زیاد شده میره؟ و نظر ما ایست که امی مشکلاتی که زنان دارن اونا و عدم آگاهی از دین اسلام است. اگر اینا از دین اسلام پیروی کامل کنن، دین اسلام یک دین کامل و شامل است که تا روز آخرت ما را رهنمایی کرده که چی شکل ما زندگی کنیم. اگر ما به اروپا نظر بیاندازیم، اروپا را میدانیم که یک مملکت غیر اسلامی است، او فقط داد از حقوق زن میزنن. اما اونا شما چیکار... موافق نیستین که داد از حقوق زن زده شود؟ نه خیر، من موافق هستم، اما اونا هیچ گاه حقوق زن رعایت نمیکنن. با کدام بخشش مخالف هستین؟ حقوق زن در اروپا رعایت نمیشه. اما ما چگونه نمونه دارین شما؟ طور مثال بالای زنان کار شاقه به اندازه زیاد است و هیچ گاه ما حقوق گفته نمیتونیم. زن وقتی حقوق داره که بر از او همه زندگی مساعد باشه. آیا این نمونه ها در افغانستان بیشتر نیست؟ است. اینا ما در افغانستان میام. در افغانستان چیز؟ در افغانستان هم امی است، اما یو زفتر از زنان افغان با تصف یا از دین اسلام با آگاهی ندارن. ما اروپا را ملامت نمی کنیم زیرا اونا دین ندارن بیشترش، اما در افغانستان از دین اسلام آگاهی کامل ندارن. و زمانی که یو داد از حقوق میزنن، اولش به خانم ها بر نخوره، ایجا هدف دایی جنه است، اما خارج از موضوع جست. زمانی که ما خانم های سیاست مدار میبینیم، بعضشان اکثر نه اقتدادشان است، زمانی که روی صحنه ها یا روی صفحه های تلویزیون ظاهر میشن، میبینیم که اونا هیچ وقت خودشان معلوم میشه از اون لباس و سر وزشان که آگاهی از دین اسلام ندارن. زیادتر فکر میکنم که عدم آگاهیشان از دین اسلام باشه. سپاسگزار. جناب قاضی، سوال مطرح شد در مورد نهادهای مذهبی، آیا مانع هستند نهادهای مذهبی برای حقوق زنان؟ شما موافق هستین؟ میشم مایک نزدیک تر بگیرین چون صدا شما. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت همه بیننده های محترم و خدمت میمان های محترم. در جواب عرض بکنم که همه نهادهایی که در افغانستان هستند، چه نهادهای فرهنگی، نهادهای مدنی، نهادهای مذهبی، وقت کمی و کاستی خود در عرصه پیشبرد حقوق زنان داد. حالا مشخصا در مورد نهادهای مذهبی چی مانع هستند برای رشد نهادهای مذهبی زنان؟ علاوه از این که مانع نیستن، کوششی دارن و کوشش میکنن در بالا بردن و در فهماندن حقوق خانم ها. اسلامی که همه ما معتقد بر ازو هستیم و پابند بر ازو هستیم، حقوقی را مطرح میکنه برای خانم ها،
ارزشی را برای خانم ها اسلام مطرح میکند و قائل میشود که همو ارزش به یک انسان قائل است. آیا آنچه به نام اسلام امروزه صورت میگیره در بخش های از افغانستان شما موافق هستین چون این چیزی در روح اسلام وجود داره؟ مشخص تر اگر سوال بکنیم ما بفهم که کدام شما مثلا بینی و گوش خانمی بریده شد به نام اسلام، خانمی شلاق زده شد و خانمی هم سنگسار شد. به هیچ وجه نی. اسلام اصلا علاوه از این که خاموشی خود اختیار نکرده است، همچو اعمال تقبیح میکنه، همچو اعمال مذمت کردگی است، نکوهش میکنه. پس چرا به نام اسلام چون این کارهای صورت میگیره؟ دین مقدس اسلام ارشادات و تعلیماتی که برای ما بیان داشته است، ارشاداتش واضح هست. هر آن کسی که از اسلام برداشت درست نداره، یا سوی استفاده از نام اسلام میکنه، او تعلق میگیره برای خودشان. ارشاداتی که ما در قرآن کریم داریم برمیگرده که زنها در طول تاریخ زندگی درد آوری را داشتین. در جامعه یونان، در جامعه روم، در جامعه فارس، در جامعه عرب، همه بیانگر این است که واقعیت زندگی تلخ و درد آلور پشت سر گذاشتین. یگانه دینی، یگانه آینی که همه ارزش‌های انسانی را بر زن مطرح میکنه دین مقدس اسلام است. اسلام طوری مطرح میکند خانم ها را و مرد ها را از یک منشأ و یک اصل معرفی میکند. همه خطابات قرآن کریمه که ما مورد توجه و ارزیابی قرار بدیم به کلمه مردم یاد میکنه. آیا نهادهای مذهبی چنین کاری را کردن بر علی اعمالی که به نام اسلام صورت میگیرند؟ اجازه بدیم. کلمه مردم که در خود قرآن کریم یاد میشه و یا کلمه انسانی شامل هر دو طبقه هست. هیچ تبعیضی وجود نداره. هر دو از جایگاه و منزلتی که پروردگار بر انسان یاد کرده است، هر دو برخوردار است. و ما میپذیرم که نهادهای مذهبی هم مانند نهادهای دیگه ای که ضعف خود در راستای فهماندن مردم و حرف وزیر صاحب در مورد سطح آگاهی خانم ها و بالا بردن سطح آگاهی مردم ضعف خود داشتین، ایجاب میکنه که با همچون محافظ و همچون رساندن از طریق رسانه ها هر نهاد در بالا بردن و در فهماندن حقوق زن ها بیشتر فعالیت خود بکنن. سپاسگزار. خانم معین، چرا خشونت در برابر زنان هنوز هم وجود دارد در افغانستان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما هم در قدم نخست برای تمام زنای افغانستان و زنای سرتاسر جهان روز همبستگی زنان تبریک و تهنیت عرض میکنم. ای که چرا خشونت علیه زنان وجود داره، ما فکر میکنم که تنها در افغانستان خشونت علیه زنان وجود نداره، بلکه در سرتاسر جهان وجود داره. روز 25 نوامبر الی 10 دسامبر در جهان به عنوان دهه محو خشونت علیه زنان یاد میکنن. آیا اگر خشونت علیه زنا در دنیا وجود نداره؟ افغانستان وجود داره با کشورهای دیگه قابل مقایسه؟ خب البته سبکش که چین و خشونت های هست متفاوت هست. مثلا ما اگر از نگاه فقه و از نگاه دین مقدس اسلام ببینیم، اگر زن برش ارثیش داده نمیشه، اگر مهریش داده نمیشه، اگر نفقهش داده نمیشه، اگر تار چارچوب شونات اسلامی برای کار خارج از منزل برش اجازه داده نمیشه، اینا همش خشونت علیه زن هست. ولی وقتی که میریم در جوامع دیگه میبینیم در اروپا به نحو دیگه هست. خیلی جالب است، ما دیروز با خواهرای فنلندی ما صحبت داشتم، گفتن اونجا هم خشونت علیه زنا وجود نداره. شما فکر نکنین که در فنلند خشونت علیه زنا وجود نداره. در اونجا ما به هزاران مادر داریم که شوهر از اینا به هوسرانی و شرابخوری و کارهای نابجا رفته و زنها مادرای مجرد داریم، سنگل مادر داریم و اینا مجبور هستن که از طفلا، از خانواده، از همه چیز سرپرست کنن. مثلا مرد وقت دلش زده میشه از زنش، براحتی میتونه با یک زن دیگه بره. یعنی در هر جای دنیا خشونت علیه زن وجود داره، ولی نحوه خشونت متفاوت هست. بله. حالا از پنل میخوایم از جمع دانشجوها اگر کسی سوال و نظری داشته باشه در مورد خشونت علیه زنان، چشم دید خودتان را میشه بگوین. بسم الله الرحمن الرحیم. مرضیه پگاستم، فارغ التحصیل دانشکده زبان و ادبیات دانشگاه کابل. اولتر از همه روز جهانی زن را به تمام زنان جهان، مخصوصا زنان رنج کشیده افغانستان، تبریک و تهنیت عرض می‌دارم. همچنان من سوال داشتم از خانم مصطفی. بله. آیا سال 1389 برای زنان افغانستان در عرصه‌های مختلف نسبت به سال‌های گذشته متفاوت بوده است یا خیر؟ آیا رشد در برخ موارد رشد خوبی صورت گرفته است یا نه؟ مثلا در عرصه سیاست، در عرصه و یا مبارزه با بی‌سوادی
و یا همچنان در مشارکت زنان در امور از برنامه‌های وزارت امور زنان بفهمید. بله در امور عدلی و قضایی. بله این سوال مستشکر. سپاسگزار. خانم مصطفی چه از پاسخ شما؟ به نظر ما ساره که گذشت ما دستاوردهای خوب در عرصه رهبری و مشارکت سیاسی زنان داشتیم. سه موضوع بسیار مهم را سال که گذشت ما در پیش داشتیم. جرگه ملی مشورتی صلح دایر شد. برای اولین بار در تاریخ افغانستان ما 350 زن داشتیم که 25% جرگه را نشان میداد. بعد شورای عالی صلح هم که جور میشه در او هم ما 9 زن داریم در شورای عالی. این خودش یک دستاورد. آیا همه خانم ها موافق هستند؟ ای که خانم ها موافق هستن این نظر خود ما هست که ما دارم میگم از ما سوال شده ای که خانم ها موافق هستن شما بعدن میتونین از اونها بپرسین. وزارت شما سروی داشتین که خانم های افغانستان موافق هستن خب یا نه؟ اجازه بدین من صحبت خود را تکمیل کنم. فکر میکنم که حتی در پیام هایی که ما امروز دریافت کردیم امی تاییدی را ما داشتیم. انتخابات شورای ولایتی را داشتیم که ما خوشبختانه 124 خانم تانستیم که به شورای ولایتی با عنوان کامیاب داشته باشیم. کی خودش کلان حرف است از 324 خانم. این تلاش خود خانم ها بوده یا کارکرد وزارت شما میشه؟ هم تلاش خانم ها بوده هم کارکرد ریاست های امور زنان و نهادهای جامعه مدنی بوده که اینا بر تشویق خانم ها تلاش کردن. مثلا از ولایات فرض مثال از اروزگان از نورستان بر ما اول می آمد که مثلا به انتخابات نزدیک است و هیچ کاندید نیست. ما تلاش میکردیم با کمیسیون انتخابات با واحد جندرش که ما بتونیم تعداد خانم ها را در اینجا برای ثبت نام کنیم. حتی ما زنگ میزدیم به یک خانمی که تو شایستگی زیر داری تو خود برو کاندید کو. امروز ما خوشبختانه 69 زنه از 406 زنی که خود کاندید کرده بود در پارلمان داریم. 23 زنه در مشران و جرگه داریم. به نظر من همینا همیش دستاورد هست. این که بعضی ها قانع نیستن این حرف جداست. در عرصه مسائل حقوقی که خواهر ما اشاره کردن ما خوشبختانه امی یک دستاورد است که در بین کشورهای منطقه ما پیشی جستیم تا از بعضی کشورهای همسایه خود قانون منع خشونت علیه زنان به تصویب رسیده. قانون خانواده آماده شده. چقدر عملی شده؟ یکی از گام هایی که خود وزارت برداشته کمیسیون عالی منع خشونت در مرکز و ولایات فعال ساخته که ما فعلا در 10 ولایتی کمیسیون فعال داریم. تمام قضایا در اینجا بررسی میشه. 3400 قضیه تنها در مرکز بهش رسیدگی شده و بدون از این که مثلا به مراکز حمایوی اینا معرفی شوه قضایاشون در خود وزارت با جلسات مشورتی حل شده. در امی دو عرصه فکر میکنم سوالاتون بود. تشکر از شما. باز هم از دانشجویان میخواهیم که در مورد کارکردهای وزارت زنان نظری داشته باشین. رحیم فرشته حسن هستم، محصل پنزه ژورنالیسم. در قدم نخست روز جهانی زن به تمام زنای افغانستان خصوصا زنایی که در اینجا حضور دارن تبریک و تهنیت عرض میدارم. سوال ما خدمت وزیر صاحب ایست که آیا کدام برنامه برای بیرون رفت خشونت علیه زن در ولایات دارین یا خیر؟ مشخص نشد از وزیر کار امور اجتماعی یا از خانم معین؟ از وزیر کار امور اجتماعی. تکرار خانم افضلی؟ خواهش میکنم. من باید به نمایندگی از وزارت زنان جواب بدم. من فکر میکنم اگه این سوال شما یکی از مموز بهتر خواهد بدم. تشکر جناب وزیر صاحب. من فکر میکنم که ما نه تنها در کابل بلکه در ولایات همیال بر ابدا ولایت ما ورکشاپ های آگاهی آمره داشتیم در عرصه حقوقی که از حقوق زن از دیدگاه اسلام و قوانین ملی و بین المللی ما برشان پروگرام داریم. ورکشاپ های سیهی داریم. در دو ماه اخیر سال ما بیش از تقریبا حدودا اگر همش جمع کنیم ورکشاپ های سیهی حقوقی و تعلیمی خود حدود 100 برنامه داشتیم هم برای مرکز و هم برای
روایات و هم کمپاین های تبلیغاتی داشتیم. فکر میکنم امی خواهرای کمیال هستن از تلویزیون طلوع و از سایر تلویزیون ها درباره نفقه، درباره ارثیه، درباره مهریه، درباره حق ازدواج دخترها امی اثبات های تلویزیونی ما را میبینن که کلگی از این در حال جریان هست و مهمترین گپی است که ما بتانیم در عرصه حقوقی آگاهی حقوقی زن و مرد جامعه را بالا ببریم که تا ما بتانیم به او چیزی که هدف ما هست به او برسیم. سپاسگزار. خانم حیات شما سوالی داشتین؟ بفرمایید. خب بازم سوال ما از خانم موین صاحب است که اینا گفتن که ما برنامه های آگاهی زنان داریم، اما ما فکر میکنم که ما که خود ما در مرکز کابل زندگی میکنیم ما تا حال کدام چیزی رو به نام از این ورکشاپ به نام حقوق زن ندیدیم، به خاطر از اینکه هزاران مشکل در خود مرکز وجود داره و چند روز قبل در نزدیکترین ولسوالی که ولسوالی سالف از شوهر خانم خدا علال میکنه، یعنی به قتل میرسانه، چرا اونا سطح آگاهیشان بالا نرفته؟ او که هنوز داخل کابل است. ما به اولاد ناشی از کارکرد وزارت زنان میدونین که درست آگاهی دیدین شده؟ بله، اگر درست آگاهی دهی شود چرا اینقدر خشونت زیاد باشه؟ و سوال شما در پایان در فرصتی که برای خانم مصطفی بعدن بفرمایید. ما تشکر میکنم از خواهر خود. به نظر ما بعد از این جنگ ها، خشونت ها، دوره هایی را که ما سپری کردیم، آنقدر ابعاد مشکل وسیع هست که با یک یا دو یا سه نهاد تناکار نمیتونه که مشکل حل شود. اینمی لحظه ای که ما می جشیشتیم ورکشاپی که ما در برای کارمنداد در رابطه با تساوی جندر و حقوق زن گرفتیم برای کارمندای ادارات دولتی که ما در دو ماه اخیر 200 کارمند در این راستا برشان آموزش دادیم ختم میشم و همین لحظه که من امروز شما صحبت میکنم ورکشاپ ما در 4 یا 5 ولایت همزمان جریان داره که میتونم از ولایت های بامیان، جوزجان و به سمت هرات و مزار برنامه های ما نام ببرم، ولی ابعاد مشکل به حد هست که تا مردم با ما همکاری نکنن، تا خود خانواده ها با ما همکاری نکنن، بسیار مشکل است که ما خشونت در جامعه خود به اینقدر آسانی محو بسازیم. سپاسگزار. خانم حیات در مورد آمارها در مورد صحت زنان چه هست؟ چه پیشرفت‌هایی صورت گرفته در سال گذشته و سال‌هایی که گذشت در یک دهه گذشته؟ با تشکر از شما و از مجلس بسیار زیاد مهمی که امروز تدویر کردین و گرد همایی را که امروز تدویر کردین، میخوایم در قدم نخست احترامات خود خدمت همه بیننده و شنونده های محترم تقدیم بکنم و صمیمانه ترین تبریکات و تمنیات نیک خود به مناسبت روز بین المللی همبستگی زنان جهان خدمت همه زنان افغانستان و زنان دنیا تقدیم بکنم. واقعا مشکلات در بخش صحی، اما طور که مشکلات در تمام بخش های دیگه وجود داره، مشکلات در بخش صحی در افغانستان زیاد وجود داره و بلندترین رقم مرگ میر متاسفانه افغانستان در جهان داره که میتونه در سطح جهان دومین کشور به حساب بیایه بعد از سریلیون. البته مطابق سروی که در سال 2002 انجام شد یا رقم برملا شد که در هر 100,000 تولد زنده در افغانستان 1,600 مادر عزیز ما جان عزیز خدا در زمان حمل و ولادت از دست میدن. به همین منظور وزارت صحت عام مطابق مسئولیت های خود با طرح استراتژی های مؤثر و پلان های کاری عملی شروع به کار کرد تا با در نظر داشته عللی که باعث مرگ میر مادران می شد راهبردهایی را روی دست گرفت تا بتانه بر رفع این موانع و مشکلات زنان بپردازه تا بهبود در صحت مادران رو نماشه. البته ما بعد از سروی 2002 یک سروی دیگر در سال 2006 داشتیم که یک سروی عمومی بود، فوکس بر صحت مادران نداشت، ولی بعضی شاخص هایی که بهبود برای صحت مادران را نشان میداد در این سروی ارزیابی شد. از او جمله دسترسی مادران به خدمات فاصله دهی بین ولادت ها بود که از 5% به 15% افزایش یافته بود و خوشبختانه این افزایش در سال 2009 در سروی انروی یا سروی ملی آسیب پذیری به بالاتر از 24% رسید. به همین ترتیب سطح دسترسی مادران به خدمات مراقبت های زمان حمل از 5% به 34% افزایش یافت. سطح پوشش واکسین به بالاتر از 65% واکسین تیتانوس بالا رفت و به همین ترتیب خانم هایی که به شخص ماهری که در زمان حمل و ولادت اونا را کمک بکنه از 5% به 19% افزایش یافت. کی ارقام نشان دهنده از این است که
کاهش قابل ملاحظه در مرگ و میر مادران رو نما شده که ما سروی بعدی را انجام دادیم. آیا قناعت بخش است برای وزارت شما؟ البته مطابق تعهدات افغانستان به اهداف انکشافی هزاره، ما بسیاری شاخصهایی را که بخصوص در قسمت مرگ و میر اطفال پایین تر از 5 سال است به دست آوردیم. شاخصهایی را که پیش روی خود قرار دادیم مطابق این اهداف را به دست آوردیم. ما قناعت بخش بودن کاهش مرگ و میر مادران به زودی انشاءالله رسما اعلان میکنیم به اساس سروی که ما او را انجام دادیم. در سال 2010 ما سروی را انجام دادیم، یک سروی بسیار ملی و بزرگ را تقریبا به ارزش 5 میلیون دلار که یک سروی بسیار جامع هست و در این سروی ما نه تنها ارقام جدید مرگ و میر مادران اعلان خواهد کردیم بلکه علل که مادران جان عزیز خود از دست می‌دهند دریافت خواهد شد و مطابق از او باز پلان‌های بعدی اتخاذ شد خواهد شد و این سروی مراحل سروی به اختتام رسیده، فعلا در مرحله تحلیل ارقام هستیم. در آخر ماه مارچ ما ارقام ابتدایی را رسما اعلان میکنیم و 3 ماه بعد ارقام نهایی را. یعنی ما زیاد امیدوار هستیم با کارکردهایی که انجام شده ما بتونیم بالاتر از 30% کاهش در مرگ و میر مادرها رو نما بسازیم. سپاسگزار. تشکر. بریم به خانم وکیل که چه هست در ولایت شما آمارها در مورد صحت زنان، آیا از وضع خوبی برخوردارند؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما اولتر از همه روز جهانی زن برای تمام زنای افغانستان تبریک میگم از طریق تلویزیون طلوع. در ولایت ما، ولایت فراک، یکی از ولایت‌های بسیار عقب مانده افغانستان است. با تأسف که آنچه که ضرورت است هنوز هم ضرورت مردم است اونجا انجام نیافته. با وجود که ریاست محترم صحت‌عامه فرا با کمک و همکاری وزارت صحت‌عامه افغانستان پروگرام‌های را زیر دست داشته و تا جایی که امکانات داشته به او رسیدگی کرده، ما از کارای زنا را ما نادیده نمی‌گیریم، زحمت خود کشیده، اما باز هم نیاز زیاد است بر ازی که باید همکاری ها بر مردم صورت بگیره. و در ولایت ما با تأسف بگویم که 5 ولسوالی بزرگ فرا ناامترین ولسوالی های افغانستان است که در اونجا هیچ امکانات میسر نیست که شفاخانه در اونجا وجود داشته باشه یا کلینیک صحی وجود داشته باشه. با تأسف فقط در مرکز فرا و 5 ولسوالی امن فرا در از اونجا کلینیک های صحی وجود داره و حداقل رسیدگی بر مشکلات صحی خانم ها و در مجموع تمام افرادی که در اونجا زندگی میکنن رسیدگی صورت میگیره. اما در ولسوالی های ناامن با تأسف که هیچ گونه همکاری های صورت نمیگیره. حتی برای مشکلات اساسی دیگر چی هست در کنار از این در پولیویی که باید در اونجا برای اطفال صورت بگیره، واکسین شوند اطفال، اونا مجبور هستن که با مخالفین دولت بشینن با اونا صحبت کنن که اجازه تطبیق واکسین حتی اونا نمیتن، مانع میشن. بله دیگه اینی مشکلاتی هست که در ولایت ما هست. همه ی مشکلاتی هست که در ولایت فرا وجود داره در برابر زنان؟ نه خیر، نید مشکلات زیادی در ولایت ما. چقدر مشکل ناامنی در ولایت شما یک تهدید جدی بر علیه خانم‌ها است؟ اولین تهدید جدی در ولایت ما، البته نه تنها در ولایت ما بلکه در تمام افغانستان، مسئله امنیت است. تا وقتی که مسئله امنیت حل نشود، یعنی افغانستان، امنیت افغانستان و تمام ولایت ها و ولسوالی ها و به سطح قریجات امنیت تامین نشود، ما فکر میکنیم تمام وزارت خانه نمیتونن به هیچ پروگرامی که ضرورت است به پروگرام ها تطبیقشان رسیدگی کنن. هم وزارت امور زنان، هم وزارت کار امور اجتماعی، وزارت صحت، تمام وزارتخانه نمیتونن کار خانه کنن. در صورت میتونن اینا پروگرام های خود اونجا تطبیق کنن که اول امنیت وجود داشته باشه. بعد از مسئله امنیت، به نظر ما که پیش از وکالت ما یک معلم بودیم، بعد از امنیت در سرتاسر افغانستان مسئله تعلیم و تربیت مسئله مهم است. اگر ما میخواییم چقدر توجه داشته دولت افغانستان در این مورد؟ چی کار صورت داده در ولایت شما؟ اگر ما میخواییم انواع خشونت در تمام ولایات ما از بین ببریم، باید دسترسی به تعلیم و تربیت خوب داشته باشیم و این باز هم برمیگرده به ای که امنیت باید تامین باشه. در صورتی که امنیت نباشه، ما نمیتونیم که تعلیم و تربیت را انکشاف بدیم. و
خشونت‌های گوناگون در برابر زنای فرا وجود داشته، با تاسف این خشونت‌ها به نظر من روز به روز اضافه شده میره و من احساس میکنم که این خشونت‌ها به خاطر است که جنگ وجود داره. وقتی که جنگ وجود داشته باشه، طبعا او شوهر که نارام میایه از بیرون به خانه به خاطر از اینکه بتانه خدا آرام بسازه و خشونت خدا یا او حالت میخواد قهر خود سر خانم خود بشانه یا سر اولادای خود بشانه. و ما یگانه راه حل خشونت ها را اول در از این میدانم که امنیت باید تامین شوه و بعد از امنیت تعلیم و تربیه انکشاف داده شوه. در او حالت است که ما میتانیم که با ایجاد سیمینارها نه تنها بر زنها بلکه بر مردای افغانستان رای را نشان بدیم که چگونه خشونت باید از بین ببریم. سپاسگزار. از جمع دانشجویان میخوایم اگر سوال و نظری داشته باشند بفرمایید. شما به نام خدا. با عرض سلام، خدیجه فایق هستم، فارغ التحصیل دانشکده زبان ادبیات. از همه اولتر روز جهانی زن را برای تمام زنان و مادران افغان، چی در خارج هستن، در عالم مهاجرت بسر میبرن و چی در افغانستان هستن، تبریک عرض میدارم. و دوم سوال داشتم که سوال من متوجه قاضی صاحب است. سوال من این است که آیا حقوق اسلامی و حقوق غربی ها برای زنان وضع نموده در تضاد است یا خیر؟ سپاسگزار از شما. جناب آقای قاضی. درست، تشکر میکنم. حقوقی که اسلام مطرح کرده است و معرفی داشته است بالاتر از حقوقی است که امروز در غرب از او عنوان داده میشود و غربی ها برای خانم ها دادگی هستند. من موافق هستم با همه دوستایی که صحبت کردن. اگر بپذیریم که در قانون اسلام هیچ مشکلی وجود ندارد از نگاه حقوق خانم ها، مشکل در تطبیق قانون است که تطبیق نمیشود و برمیگرده به صحبت وکیل صاحب که همی تعلیم و تربیه که اگر ما آغاز بکنیم درک میکنیم که تفاوت اسلام با غرب چی هست. تعلیم و تربیه اصلا ریشه اساسی که در فهماندن حقوق خانم ها داره ای است که اسلام مطرح میکند که آیا انسان باسواد با انسان بیسواد برابر است؟ یک شعار است، یک چلنج است. در جواب همه میگه که برابر نیست. بنابراین انسانی که تعلیم یافته است، انسانی که تحصیل کرده است، با او انسانی که او تحصیل نداره و تعلیم و تربیش حاصل نکرده است هیچگاه برابر نیست. و قرآن کریم بالاترین مرتبه را به کسایی مطرح میکند و قائل میشود که او تحصیل کرده باشند. پیامبر صلی الله علیه و سلم میبینیم که خانمهایش در عرصه فقه، در عرصه حقوق، حضرت عایشه صدیقه نمونه ای است که هیچ مرد رسیدگی کرده به او نمیتواند. و در فن کتابت خانمش حفصه بهترین مهارت داره و همه را تشویق میکردن به این که بیاموزن و تعلیم و تربیه را رایج بکنن. امروز اگر ما در کشور خود به عنوان یک کشور اسلامی اگر از خود تعلیم و تربیه صحبت میکنیم، میره در مرحله اجرا و عملی قرار بدیم، تفاوت حقوقی که امروز در افغانستان مطرح می شود با حقوقی که امروز در جامعه غرب مطرح می شود، هر انسان درک خواهد کرد که اسلام واقعیت حقوق بالاتر از آنچه که غربی ها در تصورشان است اسلام مطرح کردگی است. ولی به امید از اینکه جامعه عمل بپوشه و این قوانین اسلامی جامعه تطبیق پیدا بکنه. امیدوار هستم پاسختان را گرفته باشین. خانم وکیل، مشکلات اساسی در ولایت شما در برابر زنان چه هست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما به نوبت خود روز زن و روز همبستگی بین المللی زنان به همه زنان جهان و به خصوص زنان هموطن خودم در افغانستان در دورترین ولایات و همچنان در خارج از افغانستان که مهاجر هستند تبریک و تهنیه درس میکنم. من از ولایت وردک هستم. صحبت های خواهرها رو من تایید میکنم. مشکلاتی که در ولایت ها هست در کل ولایت ها همسان است.
ولایت وردک، البته موین صاحب اینجا تشریف دارن در ارتباط با فعالیت‌ها و زحماتی که نکشیدن، مشاهد فعالیت‌ها و زحماتشان هستم، اما نگفته نمانه که ولایت وردک نزدیکترین ولایت به کابل است و حتی مقام ولایت ما 20 کیلومتری کابل ما تشریف داره، در حالی که دورترین نقطه ولایت وردک بهسود است که یک سرش در درون بامیان است، یک سرش هم به در درون کوههای غزنی است، اما ما اونجا هیچ گونه آثار از فعالیت های وزارت امور زنا و یا ریاست امور زنای ولایت میدان وردک ما در بیسود ندیدیم. و همینطور شما که خود نماینده مردم هستین در مجلس، چه راهکاری دارین؟ با یه عقیده هستم، گرچه خواهر ما پیشتر صحبت کردن که در ارتباط با قانون محو خشونت علیه زنا به عنوان نماینده مردم و نماینده زنا در پارلمان ما تلاش های خود داشتیم، اما متاسفانه قانون در سال به پارلمان رایه شد که سال آخر پارلمان بود و زمان بود که همگی به دنبال کمپین ها بود و موفق به تصویب از اون نشدیم. امیدوار هستم که در دوره جدید ما بتانیم قانون ما انشاءالله بتانیم به تصویب برسانیم. حرف ما ای است که خانما در پارلمان میتونه بسیار پشتوانی قوی سیاسی برای زنای افغانستان باشه، میتونه با تصویب قوانین و لوایح. برنامه های شما در مجلس از شخص شما چه است؟ برای خانما چه کاری انجام میدید؟ در همین ارتباط صحبت ما به همین خاطر است که ما میتونیم با طرح و لوایح قوانین و همچنین مکلفیت ساختن حکومت فکر نمیکنین قانون که قانون به قدر کافی وجود داره. حالا نیازمندی است که عملی شود، به خاطر که تطبیق نمیشه. در این عرصه شما چه برنامه دارید؟ ما تلاش داریم که انشاءالله بتانیم نقش نظارتی خود داشته باشیم، اما نگفتن نمانه که عوامل مثل ناامنی ها با سبب سلب همین فعالیت های هم حکومت و هم پارلمان میشه، به خاطر جایی که ناامن باشد با اونجا قانون هم تطبیق نمیشه و پلان های وزارت خانه ها و طرحهایی که دارن او هم نمیتونه تطبیق شود. عوامل فقر، بیسوادی، پایین بودن سطح فرهنگ، سوء استفاده از دین اسلام، اینا مسائل های هستن که عوامل های هستن که دست به دست هم دادن و مشکلات را بر سر رای خانم ها گذاشتن. از جمع دانشجویان میخوام کسی نظر و سوالی داشته باشن؟ بفرمایید. بله، از محترم وزیر صاحب سوال داشتم. قسمی که تمام ما میفهمیم که چالش ها، تعصب، تبعیض، خشونت و عقاید خرافاتی، عقاید کهنه سنتی همیشه باعث نقص حقوق زن شده، رای بیرون رفت از این معضل چیست؟ خانم وزیر بفرمایید. تشکر از سوال خواهر ما. من باید به جواب از اینو اول خوب به قانون مراجعه میکنیم. خوشبختانه قانون اساسی ما به این نکته توجه کرده، در یکی از ماده هایش آمده که چقدر کار عملی صورت گرفته. بله، جناب وزیر، عرف و عنعنات ناپسند در ممنوع قرار داده. عملا هم تلاش های شده، هم از جانب وزارت زنان، هم از نهادهای مدنی، مؤسسات، انجوها و تمام تشکلاتی که خواهرها دارن و مبارزه میکنن به خاطر احیای حقوق زنا. طبیعتا ما راه 100 ساله را یک شبه نمیتونیم بپیماییم. امور رقم که ولی 10 سال راه را که آمدیم تا اینجا. امی رقم که برادر ما گفتن، ما در طول تاریخ برای زن نه در افغانستان بلکه در سطح دنیا جفا شده. این جفا نمیتونیم یک بارگی باز علل خصوص در افغانستان که همون رقم که پیشتر عرض کردم، سه در جنگ مزید بر علت شده. آیا به قدر توانایی کار شده؟ به قدر توانایی تلاش های صورت گرفته، اما این بسنده نیست، ای کافی نیست، باید جدیتر باشه. خصوصا نقش علما ما در این بسیار اساسی میدانم و علمای ما میتونن نقش راهنمایی کننده. شما راضی نیستین از نقشی که تا حالا علمای افغانستان داشتن؟ باید اعتراف کنیم که واقعا نقش علمای ما ضعیف بوده در این قسمت و باید حضور فعالتر، پررنگتر داشته باشن. او میتونم آرکم. سپاسگزار. خانم سنگین، مشکلات اساسی زنان در ولایتی که شما از اون نمایندگی میکنین در مجلس افغانستان چی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. در قدم اول سلام خدا خدمت شما و تمام دوستایی که ما را در برنامه میبینن و بعدا روز جهانی زن را به نمایندگی از زنان ولایت پروان و تمام زنان افغانستان و به خصوص زنانی که در سه هفته اخیر
در ماتم نشستن برنا تبریک و تهنیت عرض میکنم و به تمام کشورهای اسلامی تبریک میگم. مشکلاتی را که خواهرای ما یاد کردن واقعا مشکلاتی است که زنای افغانستان دارن، به خصوص ولایت ما هم دارن. مشکلات حساسی خانمای ولایت پروان در قسمت سطح آگاهیشان است که در قسمت سواد و در قسمت اقتصادشان است که اقتصاد و مشکلات اساسی دیگهشان که صحت است. فضل خدا بازم ولایت پروان نسبت به تمام ولایت افغانستان یک ولایت همین بوده، کلینیکا در همهش فعال هستند، در همه ولسوالی ها و در دورترین نقطه ولسوالی ما. همه ما نداریم دکترهای خانمه، فعلا دکترهای داریم که به نام نرس قابل ها اینا درس خواندن، فارغ شدن و درس خواندن اما نمیرن در منطقه به خاطر که دورتر هستن، چون امو درس خواندن فقط خواستن امو اسناد بگیرن. ما مشکلات در دورترین نقطه ولسوالی های ولایت پروان داریم که نداریم خانمای دکتر نداریم. مشکلات اساسیشان است، مشکلات اقتصادیشان است که از نگاه اقتصاد فامیلشان ضعیفتر است. وقتی که اقتصاد ضعیف باشه مشکلات خود به خود بار میآید. به همین خاطر بعد اگه که صد آگاهی خانم ها پایین است نسبت چرا در حالی که ولایت شما امن بوده دولت افغانستان کاری نکرده در رابطه با این مشکلات؟ شما شاهد هستیم که ولایت پروان یگانه ولایتی است که در تمام مبارزات مبارزاتی که دانستن آزادی را از گروه طالبا یا از وروسا هزار کسانی که در افغانستان اینا دسترازی کردن، امی خانه اساسی جنگ ولایت پروان بود، صدمی اساسی را ولایت پروان دیده. به می خاطر باز هم دولت زیاد کوشش میکنه که بتونه امکانات فراهم بسازه، ولی ما مکتبای داریم در دورترین نقطه پروان اما معلمین زن نداریم، چون یک افغانستان یک کشور اسلامی است و چرا معلمین زن در ولایت پروان وجود نداره؟ مانی اصلی چی هست؟ ما در مرکز خود پروان فوق‌العاده خواهر زیاد داریم و در 3 یا 4 ولسوالی نزدیکترش است. چی از دلیل اصلی؟ دلیل اصلیش که همین جنگ های تحمیل شده مانی رشد خانم ها در مکاتب شده. در حال حاضر که امنیت هست در ولایت پروان، شما ببینین 10 سال میشه که ما هنوز صنف 10 یا 11 هستند که از اون وقت طالب برآمدن، اما ما کسانی نداریم که فارغ باشن مثلا در دورترین نقطه ولسوالی سرخ پاسار یا وزارت معارف برنامه‌ای دارن برای اینکه برنامه دارن. امکاناتی برای معلمین نیستن که مثلا از مرکز پروان برای فامیلش اکمال بکنه او بره در دورترین نقطه ولسوالی غوربند یا کویسافی اونجا بره تدریس بکنه. به همین خاطر منتظر هستن که تا وقتی که خودش فارغ بته بعد از او معلم شود اونجا برای خانم ما. دیگه ای که من موافق هستم به نظرهایی که خواهرای ما بیان کردن که نقش علمای ما در اینجا ضعیفتر است، به خاطر از اینکه نقش ما ایره ضعیفتر میگم که بهترین آزادی را اسلام بر زن داده، بهترین آزادی را و هرچ گذاشته به مقام زن. به می خاطر اینا نتانستن که امی چیزی که قرآن گفته، چیزی که شریعت گفته ایره بر مردم ابلاغ بکنه و به سهم مردم برسانه. از امی خاطر امی عرف و رسوم ناپسندی که فعلا در افغانستان راهش یافته یا از امی مردم تقلید میکنه ایره تعلق به یا تعلقی میتن به دین اسلام، در حالی که در دین اسلامی گپان نیست. سپاسگزار. تشکر. یک بار دیگر 100مین سال روز همبستگی زنان جهان را برای همه زنان افغانستان مبارک باد میگویم. سپاسگزار از این که ما را همراهی فرمودید و سپاس از همه مهمانان ما در این بحث. خدا نگهدارش.